مشکلات همیشه در زندگی خانواده ها به خصوص زن و مرد بوده است، اما گاهی این خشونت ها به طرز عجیبی افزایش پیدا کرده و به آزار تبدیل خواهد شد. همسرآزاری رایج ترین خشونت خانگی بوده که برای زنان در محیط خانواده به وجود می آید. همسرآزاری به مجموعه از خشونت های گفته می شود که در درون خانواده میان خانم و شوهر اتفاق می افتد. به یک نوع از خشونت گفته می شود که در میان خانواده ها موجود است که معمولا در خانواده های افغانی ما بیشتر است، بیشتر دیده می شود. ولی همسرآزاری تنها به یک جانب که فقط مربوط به مردها باشد نیست، یعنی همسرآزاری میتونه متعلق بر خانم ها هم باشه. همسرآزاری هم هر نوع رفتار و عملی که باعث اذیت و آزار همسر و شریک زندگی شود، چی به لحاظ فیزیکی و چی به لحاظ ذهنی و روانی، جز این مصادیق یا تعریفی همسرآزاری خواهد بود. من نظر ما اینمی است که به خانم ها شخصیت قائل نمیشه در خانواده. یک مسئله دیگه ای که به تحصیلی نایشان درست رسیدگی نمیشه. خشونت هایی که از طرف مرد بالای خانم یا خانم بالای مرد یعنی اجرا میشه بهش گفته میشه همسرآزاری. برداشتی خود ما میکنم، ولی معمولا چیزی که در افغانستان در واقع میشه بگیم که بیشتر اون خشونت مرد هست که توسط بالای خانم ها انجام میشه. وقتی شوهرش خسته و کوفته از سر کار برمیگرده، که الان جامعه ما و شما رو میبینیم که پیدا کردن یک لقمه نان چقدر سخت هست، برمیگرده خانه، خانم با لحن بسیار بدی با آقا مواجه میشه که خب فلانی آمدن امروز، آبرویم رفت از دست تو که من هیچ خیری از تو ندیدم، فلان و بهمان، بچه های فلان ندارن، لباس ندارن، کفش نو ندارن. یا خشونت علیه مرد یا خشونت میتونه علیه زن صورت بگیره، این تعریفش است که خیلی خلاصه که براتون بگویم. فعلا در جامعه فعلی ما خشونت به طور مدرن تر صورت میگیره. در سابقه که بود بیشتر خشونت‌های فیزیکی بود، فعلا که است بیشتر خشونت‌های روانی در خانواده ها صورت میگیره. اذیت و زدن و کفتن مثلا که بیشتر ریشه در جامعه قبیله‌ای و جامعه های پسمانده و مثلا تا حدودی به اصطلاح با حقوق کمتر و آشنایی کمتر با حقوق خانوادگی داره در اونها یافت میشه. اما بحث ذهنی و به اصطلاح آزار ذهنی و روانی امروزه هم هست و در هر جامعه‌ای وجود داره. واقعیت این است که دلیل مشخصی برای این موضوع نمیتوان در نظر گرفت. بیماری‌های روانی، تجربیات تلخ کودکی، الگوهای خانوادگی نامناسب یا حتی مشکلاتی مانند آزار و اذیت‌های جنسی و تجاوز به خصوص در آقایان می‌تواند آنها را تبدیل به یک آزارگر کند. اما این وضعیت چه تأثیری بر دیگر اعضای خانواده خواهد داشت؟ باعث میشه محبت در خانه کم میشه به مرور زمان، زن و شوهر از همدیگه فاصله میگیرن و در این وسط قربانی اصلی که ما داریم بچه های اونا هستن، که بچه‌هایی که از این خانواده تربیت میشن و وارد جامعه میشن مطمئنا افرادی هستن که از لحاظ روحی روانی یعنی دچار مشکل خواهند بود در آینده. این فاصله را میان خانم شوهر بسیار زیاد میسازه. یک خانمی که بیشتر خشونت‌های روانی قرار بگیره و هیچ وقت اراده‌ای از خود نمی‌داشته باشه که به انجام کاری یا فعالیتی اقدام کنه، چون همیشه تحت اراده کسی دیگه‌ای بوده. تمایل و انگیزه میل و رغبت از خانواده به سمت بیرون کشیده شود. این باعث میشه که اینمی فرزندا فردا که وارد جامعه میشه با مردم اوی برخورد داشته باشه. آرامش خانه از بین میره. یک نفر که شکنجه یعنی آزار اذیت از یک نفر از همسر خوب که دیدم، دیگه تمامی مردها را میبینم که مرد یعنی این، مرد یعنی آزار اذیت، مرد یعنی به احترامی به همسر، همه رو به یک دید میبینم. در کل حالت کشیدگی به میان همسرها به وجود میه. به یک موضوعات خرد و کوچک ارزش بحث کردن نداره. کلا یک کشیدگی بسیار عمیق بین خانم شوهر ایجاد میکنه و دیگه یک روحی بسیار منفی را بالای فرزندان خانواده به وجود میاره. بخش بزرگی از آنچه هر کدام از ما در زندگی یاد میگیریم و انجام میدهیم داخل خانواده اتفاق میافتد. بسیاری از کسانی که در آینده تبدیل به مرد یا زنی آزارگر می شوند، این ویژگی را داخل خانواده و از روابط بین والدین خود یاد گرفتند. در نتیجه اگر می بینید که رابطه پدر و مادر طرف مقابل شما تا حدودی غیر عادی است، بهتر است کمی بیشتر راجع به ازدواج خود دقت کنید.